안녕하세요. سلام بچه‌ها، اسم من الا هست و به چنل تراولاگ من خیلی خوش اومدین. خب موضوع ویدیوی امروز ما درباره غذاهای خوشمزه شهر دگوی کره جنوبیه. اگه نمیدونین دگو کجاست یا اصلا شهر بزرگی هست یا نه، به ویدیوی قبلی نگاه بندازین. So let's go. اولین غذایی که میخوام براتون درباره‌اش صحبت کنم نودل هستش. میدونستین این غذایی که شما خیلی وقتا توی فیلم‌های کره‌ای و سریال‌هاشون دیدین برای اولین بار تو همین شهر ساخته شده؟ پس تعجبی نداره که جزو غذاهای خیلی محبوبشون باشه. و بچه‌ها میدونستین که این نودل‌ها معمولاً توی آبگوشت‌ها یا سوپ‌های قلیل سرو میشه؟ این رشته فرنگی ها از مخلوطی از سویا و آرد گندم تهیه میشن و بعد از اینکه خمیر ما به دست اومد به ورقای خیلی نازک برش داده میشن. غذای بعدی محبوب در شهر دگو دنده های کوتاه پخته شده هستش که معمولاً هم به طور تند سرو میشه. چاشنی اصلی شامل پودر فلفل قرمز و سیر له شده است. با این حال برخی از رستوران ها تمایل دارن که از سس های منحصر به فرد خودشون تو پخت این گوشت استفاده کنن. این غذا تو برخی رستوران ها هم با برنج سرو میشه. غذای بعدی محبوب و شناخته شده در شهر دگو ماهی خامی هستش که در کنار یک خمیری از فلفل قرمز تند و انواع سبزیجات خام سرو میشه. این غذا معمولاً با یه نوع خاصی از ماهی تازه در شهر دگو ساخته میشه که معمولاً یا به سختی پیدا میشه توی دریا و خیلی هم گرونه. بنابراین اکثر رستوران ها این غذا رو با جایگزین های دیگه ای میپزن. مورد بعدی که من خودم خیلی دوست دارم امتحانش کنم یه نوع اسنک کره‌ای خیابونیه به نام پنکیک شیرین کره‌ای. از اسمش مشخصه که شما میتونین این اسنک رو به عنوان میان وعده، دسر و یا حتی صبحونه میلش کنین و در بین فروشنده‌های خیابانی هم هست. غذای بعدی که یه سابقه طولانی مدتی هم توی این شهر داره گوشت خامه. این غذا از دهه 1950 میلادی به عنوان یه غذای سنتی توی این شهر انتخاب شده. در حالی که ممکنه خیلی از مردم کره گوشت خام رو بخورن، ولی تفاوتی که این گوشت توی این شهر با جاهای دیگه داره اینه که این گوشت گاوه که تکه تکش میکنن و همراه با یه چاشنی تندی میلش میکنن. این گوشت همراه با یه سری چاشنی‌های خاص دیگه هم سرو میشه که به ما کمک میکنه در دهان ما کاملا گوشت نرم باشه. اون چاشنی‌ها هست سیر، روغن کنجد و فلفل. اودنگ یا همون کیک ماهی میان وعده سبک کره‌ای هست که معمولا در سراسر کره هم پیدا میشه. این یه میان وعده نسبتاً ارزون هم هستش که در بسیاری از بازارهای محلی کره وجود داره. اودنگ ها در اصل حالت اسفنج طور دارن که از نشاسته سیب زمینی و ماهی سفید آسیاب شده ساخته میشن و معمولا هم به سیخ کشیده میشن که اون سیخ معمولا چوبیه. بعد این اودنگ ها رو ما میتونیم گاهی اوقات با یه سری سس های دیگه، ترکیبات دیگه میل کنیم که خب اونایی که غذاهای تند دوست دارن با سس سویای تند میخورنش. غذای بعدی روده های کبابی گاوه که از دهه 1970 میلادی یکی از محبوب ترین غذاهای شهر دگوه. این غذا معمولاً باید روی حرارت زیادی کباب بشه و همراه با پیازچه و سیر هم سرو میشه. البته بعضی هم هستن که معمولاً اینو با سس سویای تند میخورن. ارزش غذایی این مورد اونقدر بالاه که بین مردم محلی خود شهر دگو به عنوان یک غذای کاملا سالم یاد میشه. به نظر توریستایی که به این منطقه رفتن بهترین نقطه برای پیدا کردن این غذا کوچه انجیرنگ هستش. مورد بعدی بچه‌ها همون دامپلینگ ها یا مندوهای مسطح و کوچیک شده هستن که یک غذای محلیه که قدمتش به بیش از 50 سال پیش برمیگرده. این مندوها معمولاً با رشته فرنگی های شیشه‌ای، هویج، پیازچه و کلم پر میشن و معمولاً هم اونا رو به شکل یه هلال در میارن و سرخش میکنن. البته قبل از اینکه اینا سرخ بشن توی یه تابه بزرگ تو آب داغ میجوشونن که طلایی رنگ بشن. و این موردی میان وعده عالیه برای گیاهخوارانی که معمولاً گوشت و غذاهای دریایی نمیخورن. مورد آخر لیست امروزمون ماهی بادکنکی کبابی هستش که یه غذای بسیار خاص در کره جنوبیه و معمولاً به صورت بخارپز یا همراه با خورشت هم سرو میشه. این غذا معمولاً بین مردم با یک کاسه برنج بخارپز شده و نوشیدنی‌های الکلی سرو میشه. خب ویدیوی امروز ما هم تموم شد. ممنون که تا اینجا همراه هم بودین. اسم من الا هست. خداحافظ.